واسه همینم شما نباید مثل باباهای قدیمی فکر کنی، باشه؟ اما من از عمو همچین توقعی نداشتم. کجا میری؟ سوفیا لطفا نرو. تا الان چیزی رسمی نبود که ما هم اینطور نشون میدیم که برای ما مهم نبوده. بین من و آبجی شهنازم نامزدی حمزه با سمین تعیین شده. پس چرا مهم نباشه؟ مامان لازم نیست جایی بری. سوفیا شما خودتون رو تاجر فرض کردین؟ اما اینقدرم نمیدونین که دو تا همیشه 4 تا نمیشه. گاهی وقتا 5 تا میشه. این موضوع چه ربطی به سمین داره؟